وای هم تا داره زنگ میزنه. باید ولش کن، جوابشو نده. نمیشه آخه دیشب تا الان 100 بار به هم زنگ زده، گناه داره. هیچ مردی گناه نداره. پشتوانت مثل من خراب نکن، مهریت کامل بگیر، بهش رحم نکن. ببین هم تا خیلی وقت بود دوست داشتم این حرفا رو بهت بزنم ولی روم نمیشد. حس میکنم تو رفیق نیستی. اگه رفیق بودی جای اینکه کنارم وایسی روبروم وای نمیستادی بگی طلاق بگیر. الانم قرار نیست سر یه بحث کوچیک با شوهرم که این همه دوستش دارم و سختی کشیدیم که به هم برسیم بخوام حرف از جدایی بزنم. واقعا متاسفم برات. الانم پیاده شو برو، دیگه نمیخوام ببینمت. سلام عزیزم. آماده شو دارم میام دنبالت بریم بیرون صحبت کنیم. منم دوستت دارم. خدا با تو رنگ دنیام چه قشنگه، سیاه سفید داره